سلام به دوستان گل. آقا اومدیم با کلش رویال. اول با همین وای میسیم که اون شروع کنه، بعد ما بزنیم که اونجوری وگرنه میبازیم. بربری میندازیم، بعدش همین گابلین میندازیم، گروه گابلین. خب آقا گفتم میگ هستم، اینو نگفتم. و اسکلت غولو میندازیم و میندازیم. حمله بعدیش چیه؟ این اول میندازیم یه پیشبینی بشه. خروج جهنمی داره. خب الان نسبه فکر کنم همون 600 تا جون داره، بیشتر نداره. خب جادوگری میندازیم، گابلین اونجا. خب گابلین دیگه نمیشه کارش کرد، اونجا میمونیم که خود کماندار بزنه. خب برابر میمونیم تو بیاد. خب اینم الان رفت، حمله میکنیم. یه دونه گابلین هم الان این بری میذاریم. آها ممکن بود اون اسمش یادم رفت، چوبه چی بود، اینو اندازه. خب اینجا رو نابود کردیم که ایزی میمونیم. اینم بره اونجا، اینم نابود کنه. خب گابلینا نابود شدن. این چیدمانی که من دارم باید عوضش کنم، ولی حالا چند تا ویدیوی دیگه سری این شغلیه رو میندازیم عوضش کنم. این برد ما 50-50، ممکنه ببریم ممکنه نبریم. خب اسم اینو نمیدونم اسم این چیه. دهنش سرویس، همون رو داره اینجوری خراب میکنه. خب اشکال نداره، برابر بیاد. این ور نابود شد، این ور من نابود میشه. خب مستقیم حمله. خب اشکال نداره، به احتمال خیلی زیاد نابود میشه. آلورا اسمش چی؟ آلورا بود اسمش، نمیدونم چی واقعا. برابر دوباره میندازیم این ور، گروهی گابلین میندازیم این ور. خب سه قطعی اونجا نابود شد. اینم منه میزنه. خب گفتم سه دیگه قطعیه. ماشاءالله بهش. یه چیدمانی هم هست، من حالا چیدمان فقط زمینی رو گذاشتم، چیدمان هوایی هم باید درست کنم، هم زمینی هوایی باشه، چون که الان برای من کلا 80% یا 70% زمینیه. خب اول میمونی که اون شروع کنه. آشپزم گرفتم ولی دمیجی کمی میده، همین دوباره همین کمانداره رو گذاشتم. خب پیگا فرستاد، ما میمونیم تا اینجا بیاد، برابر بفرستیم براش. خب اینی که اول فرستادیم بخاطر بود که نه خب اینی داریم. خب گابلینی میدادیم، نیده بودم کارت آخر. خب اینجا دیگه باید بربره بندازیم. دهنش سرویس. خب اینم که نمیشه، شوالی هم نداریم، باید این کار کنم. خب باختیم، به احتمال 100% باختیم. دیگه هم باخت حتمیم. چه این بازیش خیلی خوب بود، بازیش حرف نداشت، ما رو گایید. بعضی کلیمان هم هستن واقعا نمیدونم چی بگم، به خاطر چیدمانشونه. چی هست اینی که حتما این دست من میبرم. خب اول میبینیم چی حمله باز باد کنه. خب
بله میندازیم. ببخشید سلفم گرفت. تا اونجا نرسید. اشکالی نداره. الان یه چی میخواد بندازه دهن ما رو بگاه. خب میگه ولی نه خب دیگه این دیگه گفتم سه حتمیه. نمیدونم فکر کنم با چیا کنه. چه سهی هم میخواد بشه این. بایستین 100% سه. نگاه کن این واقعا یه سه که همون مثل همون دست قبلی که باختم همون لحظه سه میشه، با خاطر اینکه الان اسکلت بمیره سری نابود میشه. تمام سه گفتم حتمیه. دست به قبلی من میبازم، دست بعدی حتمی میبرم. چیدمانم یه جوریه که ببازم دست بعدی میبرم، ولی بعضی چیدمانو واقعا بعضیش واقعا سگن. میخوام یه دون دیگه چیدمان درست کنم که بتونم دیگه راحت تر ببرمشون. خب اینم که گروه گابلینی که من تازه گذاشته بودم واقعا خوب. لولشون لول 8 هست. چند تا دیگه میخواد بریم لول 9 بایستی ببینم دارم. نه ندارمش. خب اینو ببینیم که ببینیم اولی حمله چیه دیگه. خب بربری میندازیم. ببینیم دیگه چی میخواد حمله کنه. خب میخوام بربری کنم. حرف درستی نیان ولی دمیجش خیلی کم میکنه. یعنی شوالیه یکیشو که نمیتونه بکنه. اشتباه کردم. اشتباه خیلی بزرگی کردم. باید میومدم میذاره این ور میامد که جادوگر همونی میگایید همینی میگایید. تمام شد دهنم سرویسه. خب هنوز یه شانسی داریم. شانس که خیلی داریم. حالا فعلا یه دونه حالا ساختمونم خیلی دمیج کرد. ما هم کم دمیج نکردیم. میمونیم باز بشه ببینیم چی میشه. خب دیگه تمومه. اگه چیزی کیری این اندازه واقعا دیگه تمومه. خب تموم بود. یا ریسک میکنیم یا میبازیم. ریسک دو حالت داره دیگه، یا بردن یا باختن. خب گوبلینا هم حمله کنن. دهنت سرویس. بربر از این و حمله کنه ببینم چی میشه. دهنتو گاییدم. وای اشکال نداره. خب دمیجش خیلی کردیم. شوالیه اینجا میندازیم. تموم. سه قطعی مطمئنم. یا اگه سه نباشه دو قطعیه. تمام. اینجوری میزنن. خب نه سه نمیشه ولی دو دیگه. آره گفتم دو قطعیه. سه فکر نکنم که بشه. میشه امکان داره. آره سه شد. آقا تا یه ویدیوی دیگه با ما همراه باشین. دوباره برمیگردیم. گودبای.